سلام، به دانشگاه تهران خوش اومدین. ما دانشکده فنیم بغل دانشکده متالورژی اومدیم که با یکی از دانشجوهای برق و کامپیوتر مصاحبه کنیم تا ببینیم که نظرش در مورد سوالای ما چیه. سلام. خودت یه معرفی بکن. من علی برزوزاده هستم، دانشجوی مهندسی کامپیوتر دانشگاه تهران ورودی 1402. بله. خب آقا، ما یه سری سوالایی که خیلی برای بچهای کنکوری بلده و زیاد میپرسن میخوایم اینجا بپرسیم ببینیم چی جوری میشه. اولین سوالی که ازت بپرسم نظرم خیلی مهمم هست اینه که سال کنکور تفریح بکنیم یا نه؟ اگه بکنیم پیشنهادت چیه؟ چه تفریح که قطعا باید باشه سال کنکور، به خاطر اینکه شرایط روحی جوریه که اگه که تفریح نباشه بالاخره آدم اون راندمان کاریش برای کنکور میاد پایین. و تفریحایی هم که بهتره آدم انجام بده تفریحای مثلا هوازی یا ورزش، تفریحاتی باشه که یکم آدم مثلا سرحال‌تر بشه برای اینکه مثلا بتونه همون کار کنکورش رو درست پیش ببره. از پیشنهاد شما اینه که ورزش انجام بدیم. بله، بیشتر ورزش و دیگه حالا تفریحاتی که با تعامل با محیط باشه بهتر. یه سوال دیگه که خیلی بچه‌ها میپرسن و من خودم به نظرم جواب مشخصی نداره ولی حالا میپرسم اینه که چند ساعت درس بخونیم؟ این که واقعا جواب خیلی مشخصی نداره، ولی خب بستگی به افراد که خب میخوان چقدر تلاش بکنن به همون مربوط میشه. بذار بهتر بپرسم، الان شما توی رشته کامپیوتر دانشگاه تهران قبول شدی، خب چند ساعت روزی میانگین؟ قطعا یکسان نیست، میانگین روزی چند ساعت درس خوندی اینجا قبول شدی؟ میانگین اونطور که یادمه فکر کنم 9 ساعت 10 ساعت بود مثلا روزی میانگین میخونیم، حالا آخر هفته‌اش یکم استراحت میکردیم به تب و خب کم 10 ساعت. این مثلا میتونه برای بچهای معیاری باشه دیگه، مثلا یک کسی که اینجا قبول شده میانگینش اینقدر بود. ولی یه چیزی هم که اضافه کنم اینه که خیلی بستگی داره به توانایی فردیان، به افراد بستگی داره. یه سوال دیگه هم که خیلی بولده برای بچه‌ها اینه که کدوم آزمون رو بدیم؟ آزمون‌های مختلفو که میشه ثبت نام کرد، مثلا چند تا آزمون با هم ثبت کنیم. من خودم یه کاری که میکردم این بود که یه آزمون مثلا گزینه 2 رو ثبت نام کرده بودم ولی از بقیه آزمونام حل میکردم، یعنی مثلا این گزینه 2 خودش آزمون و تحلیلش جای خودش، از مثلا قلمچی و دیگه ماز و خیلی سبز و اینا هم سوالای مثلا آزمونای خوبشون و سوالاشو حل میکردم، تحلیل میکردم برای خودم مثل آزمون حل میکردم. ولی اون آزمونی که بخواد مثلا حالا رتبه‌تو بسنجی نمیدونم با بقیه مقایسه بشی، حالا مثلا یه دونه به نظرم کافیه. از بقیه آزمونا میشه حل کرد. خوبه. حالا الان ببینم مثلا اگر باشه ما یه آزمونی رو ثبت نام کنیم، مثلا شما گزینه 2 رو ثبت نام کردید، ما به نظرت کدوم رو ثبت نام کنیم؟ ما هم گزینه 2 رو ثبت نام کنیم به عنوان یه آدم کنکوری؟ گزینه 2 مثلا نسبت به قلمچی خیلی جامعه آماریش کمتره، ولی خب به خاطر مثلا حالا قلمچی یه سری داستانایی داشت، حالا مثلا گفتم توش ترازا خیلی دقیق نیست و اینا، ما مثلا گزینه 2 رو شرکت می‌کردیم با توجه به حالا اون چیزی که خود مدرسه در نظر می‌گرفت برای بچه‌ها، ما هم از همونو پیروی می‌کردیم. خب حالا من 3 تا سوال پرسیدم، چیزای مشخصی ازت پرسیدم. حالا می‌خوام بگم که الان اگه مثلا بچه و اگه آدم کنکوری رو ببینی، یک کسی که امسال 12 مثلا ببینی، مهمترین توصیه‌ات بهش چیه؟ مثلا مهمترین چیزی که میتونی بهش بگی تا انجام بده چیه؟ خب اینکه استرس زیاد داشتن بیشتر اینکه مثلا خیلی کمک بکنه کار رو ممکنه خراب بکنه. نتیجه اونقدری نباید تو ذهنت برد باشه که کارت درست پیش نره، بعد تلاش خودتو بکنی اونقدری که واقعا میتونی. اگه تلاش بکنی اون وقت هر نتیجه‌ای که بگیری واقعا راضی هستی، چون واقعا میدونی تلاش خودتو کردی. اینکه نتیجه هم مثلا بخوای یه دانشگاه یه رشته خاص حتما قبول بشی بعد نشین، بعدش حس خوبی نداره. ولی اگه همه تلاشتو بکنی بعدش هر چی شد تو میدونی که همه تلاشتو کردی و استرس الکی که حالا من باید حتما این رشته این دانشگاه قبول بشم اینطوری نیست. خیلی عالی. به عنوان سوال آخرین که حالا میشه خیلی کاربردی نباشه، خیلی جالبه. اگه مثلا الان
یا آخه پاشی ببین مثلا تمام این مثلا رتبه‌ای که آوردی و مثلا خلاصه موفقیتی که کسب کردی همش خواب و رویا بود تموم شد، واکنش چیه؟ خب این سوالم برمیگرده به اینکه مثلا الان من این رشته این دانشگاهی که قبول شدم چقدر واقعا برام مهمه، یعنی چقدر مهم بوده که خب اگه الان از بوده؟ دستش بدم مثلا چقدر ناراحت میشم. خب واقعا اونقدری مثلا کنکور همه زندگی نیست که الان اگه از دستش بدیم این رشته و دانشگاه رو دیگه مثلا همه چی تموم میشه، اینطوری نیست. و خب به هر حال مثلا اگه میگی که خواب بیدار بشین همه چی رفته باشه، نباید اونقدری مهم باشه. باز هم برمیگرده به سوال قبلی، اونقدر نباید مهم باشه که واقعا بگی زندگیمو باختم به خاطر این که ولی یه ذره ناراحت میشی دیگه بالاخره بره، ولی یه ذره نباید ناراحت اونقدر مهم باشه. یه ذره ناراحت میشی دیگه. صحبت پایانی نداری؟ من سلام تموم شد. نه انشالله که موفق باشن هر کسی. مرسی.